چو بهار می بیایم همه گل همه ترانه، به تو چهره می نمایم همه گل همه ترانه. نفری اگر بپرسد که به چند می درآیی، به 1000 می درآیم همه گل همه ترانه. به من آمده است نامه ز حبیب سبزخامه، چو لفافه می گشایم همه گل همه ترانه. السلام علیکم بینندگان عزیز و ارجمند، دوستداران و مخلصان برنامه های تلویزیون سیمای شهری پنجکند. از آن شاد و ممنونم که باز توسط برنامه تبریکاتی و موسیقی زادروز مبارک مهمان کاشانه های پرفیض شمایم در این شام زیبا، در این لحظه های فرح بخش. آن نفرانی که در این سنه جشن زادروزی دارند و یا دیگر سنه فرح بخش حیاتی را جشن میگیرند، صمیمانه تبریک و مبارکباد میگویم. ای حسن بهار زادروزت تبریک، با بخت 1000 زادروزت تبریک. خوشبخت و سعادت و سلامت باشی، با اوج و برار زادروزت تبریک. با چنین بیت تبریکاتی باعث تبریکات و تهنیت است که در این سنه شاه پسر خاندان عالم جان زاده عبدالله جان جشن زادروز دارند. عبدالله جان زیبا، شما را با بهار 3 سالگی عمرتان تبریک و تهنیت میگویند اهل خانواده، پیوندان و نزدیکان، خاصه کل سهمداران جمعیت دارای مسئولیتش محدود شاه منزل که شرکت ساختمانی است، شما را صمیمانه تبریک و تهنیت میگویند. برایتان سلامتی، عمری دراز به خزان، طالع بلند و تمام خوشی‌های رنگین کودکی را آرزو دارند. تمنا میکنند که 100 ساله شوید و نامبرداری پدر و اهل اولاد بگردید. عالم جانزاده عبدالله جان، 3 سالگی تو را بدیدیم شاد باش، 100 سالگی تو را ببینیم ای کاش. عبدالله جان، تو بختی مادری، تو بختیاری، پدر را تکیهگاه در روزگاری، زی تو دارند همه امیدواری، چون نام در جهان شادی بیاری. زادروز مبارک باشد، هر صبح تو را صفا رساند، هم دولتی به بهار رساند. در روزی تولدت عبدالله جان 100 بار دیگر خدا رساند. زادروز مبارک باشد. عبدالله جان، تمنا میکنیم که یک شخصیت بزرگ به وای برسید و به آرزو و آمال والدینتان نائل بگردید. زادروز مبارک باشد. تمنا میکنیم با قلبی سرشار شما را باد عمر خوش مددگار. عبدالله جان، آرزومندیم که شاه بیت غزل باشد، به خوان زندگانی بهتر از قند و عسل باشد. زادروز مبارک باشد. ای حسن بهار زادروزت تبریک، با بخت 1000 زادروزت تبریک. خوشبخت و سعادت و سلامت باشی، با اوج و برار زادروزت تبریک. بار دیگر زادروزی همه آن نفرانی که امروز جشن مولود دارند مبارک باشد. عزیزان، چروی شما زیباست زندگی، با تو همیشه بابی تماشاست زندگی. گاهی که بوی می کشمد ای گل بهار، خوشبو و دلربا و گواراست زندگی. تمنا می کنیم زندگی خوش و آباد و آسوده نصیب شما باشد. میدانید خوشبختی 3 قانون دارد: فراموش کردن تلخی های دیروز، غنیمت شماریدن شیرینی های امروز و امیدواری به فرصت های آینده. آرزو میکنیم از خداوند چه امید و آرزوهای نیکی که دارید خداوند متعال برایتان برآورده بگرداند. هر روزتان خوش، رنگین و خاطرمان باشد. با همین تمنیات های نیک اینجا میرسیم به پایان برنامه. با شما بودیم راوی برنامه دلافروز حفیظ، تنظیمگر خیام جرایف. سلامت باشد.